سلام. آموزش امروز یه آموزش بسیار خاص و خوشمزه هست. کباب کوبیده خونگی. این ویدیو یکم طولانی میشه، اما به جاش تمام نکته هایی که برای درست کردن یک کباب خوشمزه و آبدار لازمه رو داخل ویدیو میگم. ممنون میشم همین الان این ویدیو رو لایک کنید. اگر کانال منو سابسکرایب ندارین دکمه قرمز رو بزنید، زنگوله هم بزنید تا از ویدیوهای جدیدم مطلع بشین. و همچنین خیلی ممنون میشم اگر شما به روش دیگه‌ای توی خونه کباب کوبیده درست میکنید برام تو کامنت ها بنویسین. بریم شروع کنیم. ببینید، برای هر مقدار گوشتی که دارین، یعنی هر مقدار گوشت چرخ کرده ای که دارین، همون مقدار باید پیاز استفاده کنید. اگر 1 کیلو گوشت چرخ کرده دارین 1 کیلو پیاز. اگر 2 کیلو مثل ما گوشت چرخ کرده دارین 2 کیلو پیاز باید داشته باشین. واقعا پوست گرفتن 2 کیلو پیاز کار اشکاوریه، پس بهتره حتما کنار یه پنجره یا فضای باز باشین تا خیلی اذیت نشین. و بهترین روش دیگه این که یه آدامس یا یه دیگه نون توی دهنتون بذارین و بجوین تا اینجوری کمتر اشکتون در بیاد و واقعا تاثیر داره این روش. پیازا رو پوست بکنید، بعد ریز رنده کنید، ولی بهتره که برای ریز شدن اونا پیازا رو چرخ کنید یا از بلندر استفاده کنید تا کاملا به صورت پوره در بیاد. اندازه پیازا و مقدار ریز شدنشون تو کیفیت کباب خیلی مهمه. اگه پیاز درشت باشه یا خوب چرخ نشده باشه خیلی خوب نمیپزه و یه دستی بافت کباب کوبیده رو به هم میریزه. پس پیازاتون رو تا اونجایی که میتونین باید ریز رنده یا چرخ کنید، چون در غیر این صورت موقع جویدن کباب زیر دندون حس میشه و یه حس ناخوشایند ایجاد میکنه. همونجوری که میبینید ما از چرخ گوشت استفاده کردیم. یکم آب پیاز موقع چرخ کردن ممکنه به اطراف بپاشه، پس اگر فکر میکنین لازمه یه سفره زیر اندازی چیزی زیر چرخ گوشت بذارید. یه مورد دیگه این که حتما چه پیاز چه سیر اون قسمت وسطش که سبز میشه رو بریزین دور و اصلا استفاده نکنید. یکی از مهمترین کارهایی که برای کباب کوبیده و یکی از سخت‌ترین کارها به نظر من که انجام میدیم اینه که آب پیاز رو باید کامل بگیریم. بهترین کار اینه که از یه پارچه نخی استفاده کنید، پیاز رو تیکه تیکه توش بریزین و فشار بدین با دست و آب پیاز رو بریزین دور. میتونین یه مقدار از آب پیاز رو نگه دارین که بعدا بهتون میگم برای کجا استفاده میشه. و کاملا آب پیاز رو باید با دست بگیرید. ببینید واقعا توی این مرحله دقت کنین، چون اگر آب پیازا گرفته نشه گوشت کباب شل میشه و موقع سیخ کردن به سیخ نمیچسبه یا موقع پختش از سیخ جدا میشه و کباباتون روی زغال یا آتیش میریزه. یه راه دیگه گرفتن آب پیاز اینه که پیازا رو تو آبکش خیلی ریز بریزین و با دست فشار بدین تا آبش گرفته بشه. همونجور که گفتم بد نیست که یه مقدار از آب پیاز رو کنار بذارین و توی ظرف مناسب بریزین تا بعدا موقع سیخ کردن کباب ها لازممون میشه. پیازا رو که آبش رو کامل گرفتیم، وقت اینه که گوشت چرخ کردمون رو بهش اضافه کنیم و شروع کنیم به ورز دادن. حدوداً 20 دقیقه تا 30 دقیقه باید ورز بدیم. میدونم زمان زیادیه، ولی برای اینکه یک کباب بی‌نظیر داشته باشین این زمان لازمه. قبل از ورز دادن بهش نمک بزنید. کباب کوبیده واقعا نمک زیادی میگیره، پس کاملا نمک بزنید و مرحله به مرحله تست کنید. اگر احساس کردین که نمکش کمه بازم نمک اضافه کنید. فلفل اضافه میکنید، فلفل سیاه. به تجربه به ما ثابت شده که فلفل سیاه خیلی کباب کوبیده رو خوشمزه تر میکنه تا فلفل قرمز. بازم این دل بخواهیه، چون بیشتر برای فلفل سیاه رو استفاده میکنیم برای عطرش. فقط بدونین که ما نمیخوایم کباب کوبیدمون تند بشه. تندیشو بعداً هر کسی میتونه موقع خوردن غذاش خودش به بشقابش اضافه کنه، ولی ما میخوایم کبابمون عطر خوبی داشته باشه. ببینید به ازای هر 1 کیلو گوشت کوبیده
ما حدوداً نصف قاشق چای خوری، دقت کنید قاشق مربا خوری نه، قاشق چای خوری، نصف قاشق چای خوری جوش شیرین به این ترکیب پیاز و گوشتمون اضافه میکنیم تا کوبیدمون یکم پفدار و توپل‌تر میشه. اما اینو بدونین که ریختن جوش شیرین اصلا چیز الزامی نیستش و اگر فکر میکنین که ممکنه که دوست نداشته باشین میتونید اضافه نکنید یا میتونید یک دفعه با جوش شیرین درست کنید و یک دفعه بدون جوش شیرین و تفاوتش رو حس کنید. خب تا حالا شد نمک، فلفل و جوش شیرین. مورد بعدی تخم مرغ. ببینید برای تا 2 کیلو گوشتتون رو یه دونه تخم مرغ میزنید. از 2 کیلو به بالا 2 تا تخم مرغ، یعنی اگه 4 کیلو باشه 2 تا تخم مرغ، ولی بیشتر از این اضافه نکنید. و در آخر حدودا برای 2 کیلو گوشت یک قاشق چایخوری پودر زعفرون اضافه میکنیم. از زعفرون دم کرده استفاده نکنید و اگر از پودر زعفرون استفاده کنید بهتر هست. کباب کوبیده باید خوش نمک باشه، پس تو ریختن نمک کمی زیاده روی کنید. نمک باعث میشه که گوشتتون یکم بیات بشه و وقتی که دارین به سیخ میکشین نریزه و از سیخ جدا نشه. یکی از مهمترین نکته‌ها برای پخت یک کباب کوبیده خونگی حرفه‌ای و لذیذ و خوش‌طعم استفاده از مخلوط چرخ کرده گوشت گوسفند و گوساله است. یه فن مهم آشپزی برای کباب کوبیده اینه که گوشت کباب کوبیده نه خیلی چرب باشه و نه خیلی خشک. در نتیجه مخلوط گوسفند و گوساله بهترین انتخابه. پس مهمترین قدم برای تهیه کباب کوبیده حرفه‌ای و خوشمزه انتخاب گوشت و آماده سازی اونه. برای خیلی این سوال پیش میاد که چرا کباب کوبیده‌مون سفت میشه. یادتون باشه برای اینکه کباب کوبیده نرم و لذیذ بشه باید ترکیب گوشت گوسفند و گوساله جوری باشه که نه خیلی چرب باشه نه خیلی خشک. اگه فقط از گوشت گوساله استفاده کنید کباب کوبیده خشک و سفت و بدون کیفیت میشه. برای اینکه کباب کوبیده‌تون ترد و خوشمزه بشه باید از گوشت چربیدار استفاده کنید. گوشتی که چربیش کم باشه موقع ماساژ دادن و ورز دادن خودشو ول میکنه. گوشت گوسفندی تنها باعث میشه که خیلی کبابتون چرب بشه، اصلا بیش از حد چرب باشه و همچنین باعث افتادن کباب از روی سیخ میشه. یکی از علتهای استفاده ترکیبی از گوشت گاو و گوسفند جلوگیری از خشکی یا چربی بیش از حد گوشته. بهتره که گوشت رو از سردست یا رون گوساله و قلبه‌گاه گوسفند انتخاب کنید. بهترین ترکیب 60-40، یعنی یه ترکیب ایدئال 60% گوشت گوساله و 40% گوشت گوسفند. با این ترکیب افرادی که به بوی گوشت گوسفند حساس هستن اصلاً بوی گوشت گوسفند رو توی غذا حس نمی‌کنن و اذیت نمیشن. همونجور که میبینید ورز دادن گوشت کوبیده خیلی مهمه. فقط بهتون توصیه میکنم حتما از دستکش استفاده کنید وگرنه دستتون برای ساعت‌ها بوی گوشت میگیره. برای داشتن یک کباب کوبیده خونگی حرفه‌ای حتما گوشت رو حداقل 2-3 بار خیلی ریز چرخ کنید. هرچی گوشتتون بیشتر چرخ بشه و بیشتر ورز داده بشه کباباتون یه دست‌تر و بهتر میشن و از روی سیخ نمیریزن و گوشت کبابیتون نرمتر و چسبنده تر هم میشه. باز هم تاکید میکنم که ورز دادن زیاد گوشت هستش که باعث میشه کباب کوبیده روی آتیش خودش رو ول نکنه و نریزه. برای اینکه بدونید چقدر باید گوشتتون رو ورز بدین، حدودی تایمش زمانش حدوداً 20 تا 30 دقیقه و زمانی گوشت کبابیتون آماده هست که گوشتتون منسجم شده باشه و حالت چسبناک پیدا کنه و وقتی مایه کباب رو از داخل کاسه بلند میکنید تیکه تیکه نشه و همه گوشت به صورت یه دست بلند بشه. برای امتحانش همونجوری که میبینید گوشت رو جمع میکنیم و با کمی فاصله از کاسه به صورت ضربه‌ای دوباره برش میگردونیم توی کاسه. همونجوری که میبینید گوشت اصلا تیکه تیکه نمیشه و وقتی هم که دوباره میندازیمش توی کاسه کاملا منسجم هست. این حرکتی هستش که دیگه در نهایت کباب زنای حرفه‌ای انجام میدن.
میدونستین که ما یه روزی توی تقویم به نام روز جهانی کباب داریم؟ دومین جمعه ماه جولای روز جهانی کبابه. شاید براتون عجیب باشه که تو تقویم جهانی یه روز به نام روز کباب وجود داره، اما اگه بدونین کوفی عنان یه جایی گفته که تا وقتی دسترسی جهانی به کباب وجود نداشته باشه صلح امکان پذیر نیست، شاید دیگه اختصاص دادن یه روز برای کباب چندانم عجیب به نظر نیاد، ولی واقعا یه همچین روزی وجود داره. خب در انتها وقتی که مطمئن شدین که گوشتتون آماده است، ظرف کم تمیز میکنید، روی ظرف یک کیسه فریزر یا سیلیفون بکشین، چون باید گوشت 1 ساعت تا 3 ساعت توی یخچال بمونه و اگر کیسه نکشین روش گوشتتون تیره میشه. اگر زمان زیادی ندارین میتونید ظرف گوشتتون رو برای مثلا حدودا 1 رو بذارین توی فریزر و بعد از توی فریزر در بیارین و برای 45 دقیقه بذارین توی یخچال بمونه تا گوشت کاملا خنک بشه. این زمانی که گوشت توی یخچال میمونه در اصطلاح آشپزی باعث میشه گوشت بیات بشه که این کار باعث میشه گوشت به سیخ کشیده شده نریزه. همونجور که میدونید سیخ‌های مخصوص کباب کوبیده سیخ‌های پهن هستن. برای سیخ کردن کبابا یادتونه گفتم که یه مقدار از آب پیازتون رو بذارین کنار. میتونید سیخ کبابتون رو یکم با آب پیاز نمدار کنید و بعد به اندازه یه پرتقال متوسط از گوشت برمیدارین، سیخ رو بین گوشت قرار میدین و گوشت رو روی سیخ پهن میکنید. با فشار و حالت دست مایه گوشت رو به اندازه که نه خیلی گلفت باشه کبابتون و نه خیلی نازک بشه روی سطح سیخ باید پهن کنید. اگر میخواین منقلتون بزرگ هست و میتونید کبابتون رو بلندتر بگیرین، میشه به مقدار بیشتری گوشت اضافه کنید به سیختون. اما وزن استانداردی که هر کباب کوبیده داره حدوداً 150 گرم هست که به اندازه یه پرتقال متوسطه. البته وزن کلی کباب کوبیده به اندازه و پهنای سیخ بستگی داره، اما اگر از این مقدار کمتر باشه کباب روی سیخ میسوزه و اگر خیلی بیشتر باشه خمیر میشه. و از همه مهمتر اینه که کسی که داره کباب کوبیده رو درست میکنه روی آتیش یا روی منقل یا روی باربیکیو باید حرفه‌ای باشه و بلد باشه. بعد از سیخ کردن کباب با انگشت به صورت قیچی روی گوشت فشار میدیم تا کباب به صورت بند بشه. این کار علاوه بر اینکه باعث میشه کباب مغز پخت بشه، به زیبایی ظاهر کباب هم کمک میکنه. اگر دیدین که سیخ کردن کباب براتون خیلی مشکله، بدونین که یه سری کباب زنای دستی هم هستش که میتونین از اون کمک بگیرین. در انتها باید دو طرف گوشت‌های به سیخ کشیده شده رو از بالا و پایین خوب با دست به سیخ فشار بدین تا کاملا به سیخ بچسبه. همین یکی از نکته‌ای هست که باعث میشه که کبابتون باز نشه از ابتدا یا انتها. رعایت یه سری نکته‌های خیلی جزئی توی درست کردن کباب کوبیده خیلی مهمه. مثلا برای حالت چسبندگی بیشتر گوشت‌ها و برای اینکه از روی سیخ نریزه باید اونا رو کاملا ورز بدیم و بعد چند ساعت توی یخچال بذاریم تا مغز گوشت کاملا سرد بشه. حتی بعد از اینکه کبابا رو به سیخ زدین باز هم اگر بتونید اونا رو مثلا به حدودا نیم ساعت تا 1 ساعت توی یخچال یا فریزر بذارید تا سرد بشن و خودشونو بگیرن، خیلی بهتره. یکی دیگه از کارهایی که میتونین انجام بدین اینه که سیخاتون رو بذارین توی یخچال تا خنک باشه و روی سیخ خنک گوشت ها رو بزنید. یه مقدار آب و آب پیاز کنار دستتون باشه برای اینکه وقتی که یکم حالت چسبندگی که داره با اون آب پیاز دستتون رو مدام خیس کنید، نمدار کنید و موقع سیخ زدن این یه کمکی میکنه که بتونید بهتر و خوش‌فرم‌تر گوشتتون رو به سیخ بکشید. اینم بگم که از پارسال 13 به در که تقریبا همه جا قرنطینه بود به خاطر کرونا، هر هفته ما این کباب رو با روش‌های مختلف تست کردیم و واقعا این نکته‌هایی که بهتون میگم و عملی در حین درست کردن کباب و تجربه‌ای که به دست آوردیم، ریختش، سفت شد، خوش شد، تمام اینا نکته‌ای بودش که خودمون عملی فهمیدیم و تست کردیم، با آزمون و خطا بهش رسیدیم. و البته که خب به هر حال اینترنت یه عاملی بودش که
آدم میتونه بهترین رستوران ها و بهترین آشپز ها رو دستورشون رو پیدا کنه. فقط من یه مرور کلی میکنم تا بریم و کباب ها رو روی آتیش درست کنیم. گوشتی که برای کباب کوبیده استفاده میکنی ترکیب گوشت گوسفند و گوساله باشه. 60% گوشت گوساله و 40% گوشت گوسفندی باشه. بهتره که گوشتی که برای کباب کردن میخواین استفاده کنین و نشورید، چون چسبندگی خودش رو از دست میده و موقع سیخ زدن و کباب شدن میریزه. گوشت رو حتما 2-3 بار با رنده ریز چرخ کنید. رنده، درست گفتم دیگه. یکی از راهایی که برای چسبندگی گوشت بعضیا استفاده میکنن اضافه کردن یه مقدار کم مرغ چرخ شده هستش، چون گوشت مرغ چسبندگی بالایی داره. این دل بخواهیه. پیازی که میخوایم به کباب کوبیده اضافه کنین رو باید رنده یا چرخش کنید، آبش رو کامل بگیرین، فقط تافالش رو به گوشت اضافه کنین تا باعث شل شدن مواد قریختن از روی سیخ نشه. سیخ‌های کباب رو باید حتما تمیز باشه و بهتره که سیخ‌ها رو از چند دقیقه قبل از سیخ کردن کباب تو یخچال یا فریزر بذارین تا کاملا سرد باشه. اگر هر هفته دارین کباب کوبیده درست میکنین بهتره که جوجه شیرین رو هر هفته استفاده نکنید توش. ولی اگر هر از گاهی خیلی تصادفی هوس کباب کردین یا مهمون آنچنانی داشتین و خواستین براش کباب کوبیده خیلی خوشگل و زیبا و یه دست درست کنین که چسبندگیش هم بیشتر باشه، همون مقداری که گفتم و جوجه شیرین رو به موادتون اضافه کنید. بعد از اینکه سیخ‌ها رو آماده کردین، منقل و زغال رو برای کباب باید آماده کنید. سعی کنید زغالا یه دست باشن. آتش زغال طوری کنترل کنید که تقریبا فروکش کرده باشه و فقط زغالا سرخ و گداخته باشن. کبابا رو روی منقلتون بذارین. اول سریع باد بزنین تا گوشت خودشو بگیره. بعد سیخ‌ها رو باید به طور مداوم بچرخونید تا کباب کوبیده نسوزه و به صورت یه دست پخته بشه. وقتی که گوشت‌ها خودشونو گرفتن، حرارت رو کم کنید یا باد زدن رو متوقف کنید یا خیلی آروم باد بزنید. فاصله سیخ کباب از زغالا هم باید به اندازه باشه. اگه فاصله خیلی کم باشه کباب میسوزه، اگه زیاد باشه کباب کوبیده‌تون خام میمونه. اگر از باربیکیو گازی استفاده میکنید، اولش باید شعله ها زیاد باشه. سیخ‌ها رو باید تون پشت و رو کنید تا یه طرف اون بیشتر روی آتیش نباشه که یه طرفش بسوزه یه طرفش خام باشه. وقتی که گوشت خودشونو گرفتن، حرارت رو کم کنید تا آروم آروم گوشت بپزه. بازم تاکید میکنم که موقع سیخ زدن گوشت‌ها حتما ابتدا و انتهای گوشت رو کاملا به سیخ بکشین، وگرنه مثل همین سیخ سوم که میبینید انتهاش کمی باز شده باز میشه، ولی چون خیلی خوب این گوشت ورز داده شده بود و مقدار چربی گوشت خیلی عالیه و پیازش کاملا آبش گرفته شده، همونجور که دیدین از سیخ جدا نشد و وا نرفتش. اکثر ما تو زندگیمون حداقل یه بار رو دیگه تلاش کردیم که کباب کوبیده خونگی درست کنیم، ولی بیشتر اوقات نمیشه یا اون کبابی که مد نظرمون هستش در نمیاد. ولی اگه این نکته رو رعایت کنید، کبابتون نه میریزه، نه سفت میشه، نه خیلی بوی چربی میده و واقعا کباب خوشمزه‌ای میشه. یه چند تا نکته هم بگم. بعضیا به کباب کوبیدهشون زردچوبه اضافه میکنن. واقعا احتیاج نیست. فقط نمک و فلفل سیاه و کمی زعفرون و جوش شیرین هم که توضیح دادم، همینا کفایت میکنه که اونا هم موقع ورز دادن گوشت باید اضافه کنیم. اضافه کردن آرد یا آرد سوخاری یا حتی نون خشک ریز شده طعم لذیذ و اون حالت نرم و آبدار کباب هم از بین میبره. روش پخت کباب کوبیده هم مهمه. باید به طور مرتب و به آرومی سیخ کباب رو پشت و رو کنیم. به این ترتیب حرارتش به صورت تقریبا مساوی پخش میشه و گوشت کاملتر میپزه و لایه‌های بیرونی اون کمتر دچار سوختگی میشن. پیشنهاد میکنم یک بار کباب کوبیده رو با این روش درست کنید و به سنت قدیمی با برنج زعفرونی ایرانی، گوجه کبابی، دوغ سنتی، پیاز و یا مثل ما با سیر ترشی نوش جان کنید. ممنون میشم اگر ویدیو براتون مفید بود لایک کنید. اگر کانال منو سابسکرایب ندارین دکمه قرمز رو بزنید، زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای جدید مطلع بشین. و در آخر ممنون میشم اگر
تکنیک، فوت و فن یا روش خاصی برای درست کردن کباب کوبیده دارین که همیشه با اون روش درست میکنین و کباباتون عالی میشه، تو کامنت ها بنویسین تا هم من هم بقیه دوستان ازش استفاده کنیم. خیلی ممنونم. و تنها نکته‌ای که میمونه، اگر دسترسی به منقل ندارین، کباب کوبیده‌تون رو میتونین به صورت کباب کوبیده تابه‌ای تو مایتابه روی گاز درست کنید. وقتی که آدم هوس میکنه و امکانات نداره، باید خودشو با شرایط وفق بده. نوش جان.